ادراک غیر مادی برون از جسم مادی. برای یافتن تجربه گران نزدیک به مرگ سفرها باید بر این گوی خاکی تا باز بیندیشیم به انسان و راه که از کجاییم، در کجاییم و به کجا. رنگ دریای تو جزر و مد آهنگم شد، غرق دریای تو غواص دل تنگم شد. نور مواج تو بر ساحل دل نازل گشت، عشق الوان تو هم رنگ تو هم رنگم شد. هر نفس که می دمد دمی می رسد و باز دمی می رود. هر نو نفس نو دمتان گرم و نو باز دمتان. هر خورشید که می دمد شبی می رود و روزی می رسد. هر نو خورشید نو شبتان مبارک و نو روزتان. امشب زیر آسمان بیدار خدا بر این پرورد خاک هوشیار مهمانیم به روایت بانویی از دیار پاک دامن هرات افغانستان. و باز از آشیانه پرگشودیم تا دیدار مسافری باز آمده از آنجا و دیدار آغاز شد درست همینجا. خب سرکار خانم فاطمه سجادی، چه اتفاقی افتاد خانم؟ استاد اگر شروع کنم، به صورت کلی 3 بار من تجربه داشتم. اولین تجربه زمانی بود که سال 73 از مشهد مقدس رفتیم ولایت هرات. اون زمان بعد 14 سال جنگ با شوروی نه آبی وجود داشت، نه برقی وجود داشت، نه گازی وجود داشت، امکانات زندگی هم هیچی وجود نداشت غیر چاه آب. یادم هست که یک چای 30 متره داشتیم، چای آب بود که توسط دلو از اون چاه آب میکشیدیم و گاهی آب چاه کم میشد، به خاطر که آب چاه بیشتر شد و او رو ته‌زنی میکردن و چون آب چاه گل‌آلود بود نمیشد از چاه استفاده کنیم تا چند روزی که آب چاه دوباره زلال شود. خانم کاکای ما یا زن عموی ما پیشنهاد داد که هم بریم لباسا رو سر جای انجیر بشوریم و هم بریم از بمبه مسجد اصغری آب برای خوردن بیاریم. رفتیم اونجا. یادم هست که 3 دختر کلان عمویم که پشت سر هم بودن، اینا هم همراه مادرشون بودن. خب از یه قسمت جوی آب بود که تقریبا چند تا پله میرفتیم پایین و اونجا کنار آب خانم‌ها لباس میشستن، ظرف میشستن، آب براشون برمی‌داشتن. خب زنمو دخترای عمو همه لباسا رو شسته بودن، کارشون تمام شده بود. من آخرین نفری بودم که می‌خواستم دستایم بشورم بیام بالا. صابون گرفته بودم که دستایم کف بزنم بشورم. همین که می‌خواستم دستایم کف بزنم صابون از دستم لیز خورد و افتاد داخل آب. همین که صابون افتاد من اصلا متوجه نبودم که سنگی که کنار آب زیر پای من سنگ کمی لق هست و همین که دستم به این حالت که صابونه بگیرم سنگ تکان خورد و من کاملا با کله ملاق شدم، داخل آب افتادم. تقریبا میشه از جایی که من نشسته بودم 1 متر طرفدار من داخل آب افتادم و همین که من داخل آب افتادم چیزی که برام خیلی جالب بود، اون زمان خود طفل بودم نمیفهمیدم، وقتی که کلان شده بودم برام سوال بود که چرا من این خاطرات یادم هست در حالی که ما اون زمان زیر آب بودیم. تمام آبی که روی صورتم بود، روی بدنم بود، من همه آب میدیدم، تمام حباب‌های آب میدیدم، صدای آب کاملا میشنیدم، همه چیز کاملا برام واضح بود و میفهمیدم که من زیر آب هستم، آب داره من رو با خودش میبرم. و همین که من داخل آب افتادم یادم هست که زن کاکایم یا خانم عمویم داشتن با یک خانم دیگه صحبت میکردن، پشتش به ما بودیش متوجه نبود. خب این صحبت میکرد با یک خانم دیگه، دختر دومیش متوجه شد که من داخل آب افتادم و جیغ زد. همین که جیغ زد 2 تا دخترای دیگه کاکایم یا عمویم اونا شروع کردن سر صدا کردن و همزمان هر 3 دختر شروع کردن به جیغ زدن، بسیار به حالت استیصال و وحشت و ترس که فاطمه رو آب برد. فاطمه افتاد داخل آب و یک روحانی. اجازه بفرمایید برای اینکه بینندگان محترم هم همراه بشن با ما به هرات بریم، این جوی انجیر و این مسجد و اون پل رو با هم ببینیم، پری باز کنیم
در آسمان زیبای هرات و نفسی تازه و برگردیم. چون این اتفاق 28 سال پیش اتفاق افتاده بود، اون زمان این جوی انجیر تقریبا مثل یک رودخانه کوچک پر از آب بود. یعنی خیلی جا پهنای جو 4 متر 5 متر، بعضی جا حتی تا 10 متر هم پهنای جو بود که عمق آب معمولا زمانایی که پر آب بود حتی تا 2 متر 3 متر هم این جو آب داشت. اما بعضی موقعی که آب کمتر بود حد 1.5 متر 2 متر همیشه جو آب داشت و آب می آمد. ولی بعدش که افغانستان خشکسالی شد و کلا آب قطع شد، کم کمی جو آبش خیلی کم شد، خشک شد و به مرور زمان نسبت به قبلا پر شده جو و یکم کوچیک‌تر شده. چون آب نداشته مردم همه چیز میریختن و کم کم جو یکمی از لحاظ اندازه و پهنا تغییر کرده، یعنی کوچیک‌تر شده و فعلا آب نداره. آب داره خیلی کم، اما اون زمان مثل یک رودخانه‌ای بود که مردم داخلش آب بازی میکردن، ازش برای آب آشامیدنی حتی استفاده میکردن. تمام شستشوی مردم در داخل جو انجام میشه چون میگفتن آبش زیاد هست و پاک است، ولی حالی حتی کسی برای آشامیدنی، برای حتی استفاده چیز از جو استفاده نمیکنن. چون آب کم شده و مردم آشغال ریختن، دیگه آب تقریبا مثل حالت ضایعات شده. و اینا در حالی که داد و بیداد میکردن و جیغ میزدن، گریه میکردن، در اون مسجد یادم هست که یک روحانی بود، یک پیشنواز مسجد بود که بچه‌ها هم درس قرآن میداد. روحانی از دروازه مسجد بیرون شده بود، اما رقم استاد بود. نگاهی که در بیرون بود تقریبا همون زاویه 360 درجه بود، چون اون جایی که آخوند استاد شده بود از اون جایی که ما افتاده بودم داخل آب که شما بریم ببینین اصلا قابل دید نیست. یعنی کاملا او داخل یه خیابانی هست که جلو هست، پشتش دیوار هست، یعنی اصلا شما با زاویه چشم عادی نمیتونین ببینین. این دوان خودش آمد نزدیک جوی آب رساند و فقط فهمید که یک طفلی داخل آب افتاده و از اون جایی که این باید از پل رد میشد و معلوم بود که بچه آب زیاد برده پیش رفته و شاید خفه شده باشه، روحانی دیگه خودش نیامد که بیای داخل آب کمک کنه و 3 تا مردی که از اون پایین داشتن می آمدن از اون طرف جوی آب، طرف اونا فقط از دور اشاره کرد با فریاد و جیغ که طفلک افتاده داخل آب، از آب بیرونش کنن. هم از بالا میدیدم هم از پایین میدیدم، چون هم دیدم که آخوند میای این طرف، هم روبرو ما آخوند میدیدم که داشت میامد. مثلا من دختر عمو همزمان میدیدم چه رقمی دارن جیغ میزنن، چه رقمی دارن صدا میکنن. یعنی همه چیز با تمام جزئیات داشتم صحنه مثل یک فیلم سینمایی تماشا میکردم و همزمان زیر آبم بودم، آبم داشتم نگاه میکردم. این برام خیلی جالب بود. قبل از اینکه به ادراکات و احساسات فاطمه زیر آب بپردازیم، من هنوز این شیوه دیدن مؤلفه‌های دیداری فاطمه برای من مهمه. ما در هرات با همکاری شما حاضر شدیم کنار جوی انجیر. جوی انجیر یک خم داره به سمت چپ، اگه از جهت مسیر آب بیایم یک خم اول به سمت چپ داره، بعد میرسه به پل. این پل در امتدادش خیابانی است که مسجد اصغریه هست. بعد از پل خم دوم شروع میشه. وقتی از پل عبور میکنید و وارد خم دوم میشید دیگه مسجد اصغریه دیده نمیشه. حتی برای کسی که در آب نیست. و بعد میره پایینتر میرسه به اون 2 شاخه‌ای که با بتون ساخته شده. خب فاطمه وقتی از زیر پل عبور کرد و به دیگه از محاذات یا موازات مسجد اصغریه عبور کرد، با اینکه زیر آب بود باز هم میدید که از مسجد یه نفر خارج شد. بله. پس فاطمه زیر آب یک نگاه داره رو به بالا. بله. داره حباب ها رو میبینه که حالا اینکه چطور احساس و ادراک میکنه خواهیم پرسید. اما همین فاطمه بیرون از آب که ارتفاعش رو نگفتید و من میخوام بپرسم، داره میبینه پشت خم کوچه روبروی پل از مسجد یک روحانی اومده. اقوام شما اینها کجا هستن؟ تو خم اولن، پیش پلن، یا تو خم دوم؟ دقیقاً کنار پل ایستاد بودن، همون جایی که من داخل آب افتادم. اینا اون سمت بودن. کنار پل به سمت پایینتر یا بالای پل؟ کنار پل، دقیقاً همون. کنار پل به سمتی که آب عبور میکنه، به سمت اون 2 شاخه یا به سمت خم اول؟ نه، به سمت 2 شاخه. به سمت 2 شاخه. به سمت 2 شاخه. بله. چون اون قسمتی که خانم‌ها اونجا لباسا رو میشورن این طرف پل هست. پس شما از همون لحظه اولی که تو آب افتادید به محض شروع حرکت دیگه مسجد اصغریه از محاذات خارج شده. بله، اصلا معلوم نمیشه.
از همون و لحظه. من اینقدر این اتفاق سریع در آن ثانیه افتاد که من اصلا متوجه نشدم. فقط یک لحظه به خودم اومدم من که میخوام زیر آب بهتر بگم شما حتی موقعی که توی آب هم نیفتاده بودید، اون شیب رو اگه برید پایین اونجا باشید، همون زمان که کنار آب بودید شما مسجد اصغریه رو نمیدیدین. کمی معلوم میشه، خیلی کم. بله، از روی پل، چون پل کاملا روبروی جاده است، معلوم میشه اون قسمتی که خانوما اگر دقت کنین میبینید دیوار مسجد بله. تقریبا 1 معلوم متر میشه. جلوتر، چند متری، 1-2 متر جلوتر. بله. ولی اگه 2 متر حرکت کنید تمام، دیگه یعنی از همون نمی‌بینم. لحظات اول مسجد دیگه نباید بله. دیده بشه بله. توسط یک فرد بیرون از آب. بله. اما فاطمه سجادی زیر آب داره مسجد رو میبینه. چطور جسم فاطمه میتونه اینو ببینه؟ چطور اونهایی که معتقدن فعالیت‌های مغزی هست موضوع این برنامه، چطور چشم زاویه‌ای رو که در مسیر دید نیست و خم کوچه این زاویه رو پنهان کرده چطور دیده میشه؟ این سوالی است که کسانی که علاقه‌مند هستن فعالیت مغزی قلمداد کنن این تجربه ها رو باید پاسخی براش پیدا کنن. بله. و جالبتری بود که من زیر آب در حالی که چشمایم باز بود و آب رد میشد، من به هیچ عنوان میفهمیدم که غرق شدم زیر آب هستم، ولی اصلا احساس خفگی نداشتم. فقط داشتم تماشا میکردم، یعنی کاملا مثل یک تماشاگر همه اتفاقاتی که بیرون از آب میافتاد من اینا رو میدیدم و تماشا میکردم. و من فکر میکنم حتی اگر میخواستم شاید میتونستم زیر آب رو هم ببینم، ولی بیشتر نگاهم سمت بالا بود و بیشتر حواسم طرف اتفاقاتی بود که در بیرون داشت میافتاد. و خب تا تقریبا نزدیک همون 2 شاخه آب من پیش رفته بودم که از 2 تا آقا آمدن پریدن داخل آب و نرسیده به 2 شاخه. بله، نرسیده به 2 شاخه. بله، تا اون جایی که 2 نفر پرید داخل آب و 1 نفر دیگه بیرون از آب بود که به اونا کمک میکرد که دست و پای من گرفته بودن من از آب خارج کردن. تا اینجا یادم بود و دقیقاً هر چی که خاطرم از غرق شدنم داشتم دقیقاً از زمانی بود که من زیر آب بودم. وقتی نفس انسان یا به تعبیر دیگر روح انسان ترقی پیدا میکنه، تعالی پیدا میکنه، میتونه مظهر خالقیت خدا هم بشود، یعنی توان خلق پیدا میکنه. این که در قرآن میفهم تبارک الله احسن الخالقین، معلوم میشه غیر از خالقیت خدای سبحان خالقیت های دیگر هم وجود داره، اما خالقیت ها در طول خالقیت خداست، نه در عرض خالقیت او. یعنی انسان میتونه با توانایی روحانی که و روحی که داره در عالم برزخ یا عالم ورای این عالم ماده صورتهایی رو خلق بکنه. مثلا فرض کنید صورت بعضی از انسانهای دیگر رو خلق بکنه، عین همونی که تو عالم دنیا الان زنده است، صورت همون رو این توانو داره که در عالم ماوراء طبیعت خلق بکنه. خب حالا سوال اینه، آیا میتونه یه انسانی وقتی روح جدا شد برای خودش تجدد امثال داشته باشه، یعنی جسمهای برزخی متعدد رو خلق بکنه؟ این توانو داره این کار انجام بده؟ بله، این توان در انسان هست. میتونه در واقع چند جسم برزخی برای خودش خلق بکنه. حالا یه وقتا در این خلق خودش آگاهانه خلق میکنه، یه وقت نه علم به علم نداره. مثلا الان فرض کنید شما در ذهن خودتون 10 صورت رو آفریدید، همین الان که من با شما صحبت میکنم 10 صورت رو آفریدید، ولی علم به علم نداشتید. الان که من گفتم توجه پیدا کردید، یعنی خلق صور داشتید ولی علم به علم خلق صور در شما نبود. بعضی انسان ها بله میتونن در واقع با قدرت روحانی و روحی که دارن برای جسم برزخی خودشون تجدد امثال داشته باشه. فقط یادم میاد که حالم که بهتر شد رفتیم طرف خونه، فقط میترسیدم که با لباسای خیس تر نرم خونه و سرما خورده بودم. میگفتم که مادرم دعوا نکنه. بیرون از خانه بیرون از حیاط خانه یک جای دورتر ایستاد شده بودم. برای دخترم میگفتم تو برو قایمکی برام لباس بیار، من لباسایمو عوض میکنم که با لباس خوش بیام خانه که مادرم متوجه نشه که من داخل آب افتادم یا من خیس شدم، دعوا نکنه. یعنی از بیرون حادثه فقط همین یادم بود.
یعنی ایره بعد 28 سال وقتی که شما همراه خانم کاکایم صحبت کردین، وقتی خانم کاکایم گفت من اولین بار اونجا متوجه شدم که مثلا کاملا خفه شده بودم زیر آب. حتی من الان با جزئیات وقتی اون روز داشتم فکر می‌کردم، حتی لباسی که اون روز آخوند پوشیده بودم یادم هست، حتی لباسی که تن خود من بود یادم اومد که یک پیراهن زرد رنگی پوشیده بودم. بعد یادم هست که آخوند یک لباس افغانی قهوه‌ای رنگ تنش بود، کلاه سفید سرش بود. خب ولی اون زمان یاد آخوند مسجد یک آدم فکر کنم تقریبا شاید 50 سال، چون تمام ریشا و موهاش سفید بود، یعنی یک آدم بزرگسال بود، آدم میان سالم نبود، شاید 50 سال یا 55 سال ممکنه اون زمان سنش بوده و ممکنه الان هم زنده باشه. اتفاق دومی که برام افتاد، قبل اینکه تجربه برام اتفاق بیفته، یک اتفاق دیگه افتاد که در حقیقت زمینه ساز این تجربه بود. افغانستان مثل ایران 3 ماه تابستان دانشجوها و دانش آموزا تعطیل نیستن، 3 ماه زمستان تعطیل هستن. 2 ترم هست یا 2 فصل هست که درس میخوانن، 4 ماه اول، 4 ماه دوم. یادم هست که صنف 11 مکتب بودم و امتحانات 4 ماهه ما بود. روز امتحان دقیقاً امتحان ادبیات داشتیم. تقریباً میشه گفت یک 5 دقیقه یا 10 دقیقه که از امتحان ما گذشت، احساس میکردم که کمی سرم درد میکنه. کم کم احساس سردردی بیشتر حس کردم که مثل که فشارم در حال افتادن هست. کم کم فشارم داره میفته، احساس بیحالی و ضعف دارم، سردردم هی داره بیشتر میشه و یک حالت عجیب و غریبی. و به هر شکلی که بود سوالای امتحان تونتون جواب دادم که زودتر من امتحان تموم بشه بیام بیرون برم خانه، حالم خوب نیست. با بسیار یک سختی وحشتناکی من خودم خانه رساندم که مسیر مکتب تا خانه امام 1 ساعت راه بود. همین که رسیدم خانه، پایم رسید خانه، با چادر، با کیف، با کفش، فقط یادم هست که من رفتم داخل خانه، داخل اتاق و با صورت دیگه افتادم، دیگه نفهمیدم چی شد. یعنی حتی حال نداشتم که کفشایمو بیرون کنم یا حتی چادرمو بکشم بیرون. مادرم که کارشون که تمام بشن بیاین خانه، متوجه میشن که تب بسیار شدیدی دارم و اونجا متوجه میشه که من اصلا حالم خوب نیست. خب نگران میشه، پدرم صدا میکنن و 2 نفری خیلی سریع مرا میرسونن دکتر. بعد سریع دکتر 2-3 تا آمپول یا پیچکاری برام تزریق میکنه، سرم بهم وصل میکنن، دارو داخل دهانم میریزن و تمام همون فعالیت‌های پزشکی که نیاز هست سریع انجام میدن تا یکم وضعیتم برگردم. بعد 5-6 ساعتی که گذشت تقریبا 2 دفعه 3 دفعه برام سرم وصل کردن و هر لحظه علائم حیاتیم چک میشد. خب حالم بهتر شد، احساس کردم که دیگه میتونم برم خانه. خب به دکتر گفتم و بازم با ترس و لرز گفتم من اجازه میدم که ببرین، اما اگر خانه یک وقتی ناگهانی حالتش تغییر کرد باید برام قول بدن که مستقیم ببرنش بیمارستان و شفاخانه، به خاطری که چنین وضعیت خطرناک است، ممکنه دخترتون از دست بره. رفتیم خانه. 1 روز فکر میکنم 2-3 روز طول کشید که من دوباره کمی حالت سلامتیمو به دست آوردم، نرمال شدم. اما دقیقاً بعد این اتفاق حالت جسمیم خوب شد، ولی متوجه یک چیزی شدم، انگار یک چیزی در درونم تغییر کرده بود. یک احساس غریبی از دلتنگی، غم، یک احساس ناشناخته‌ای در درونم به وجود آمده بود که نمیتونستم درک کنم چرا این رقمی شدم و 1 مدت اصلا با کس صحبت نمی‌کردم، خیلی ساکت شده بودم و بعدش کم کم متوجه شدم که دوست دارم تنها باشم، زیاد دوست ندارم خیلی صحبت کنم. قبل از اون، از زمانی که طفل بودم، از زمان کودکی، من یادم هست که من همیشه
از شب‌ها می‌ترسیدم. یعنی کاملا من اصلا در تمام عمرم با شب مشکل داشتم. حتی همیشه دعا می‌کردم که کاش همیشه روز باشه، خورشید هیچ وقت غروب نکنه. سال 1386 بود، اوایل پاییز بود که مامای کلانم، دایی کلانم از یک سفری آمده بودن. خب برام تعریف کردن که من این سفر که رفته بودم یک سری مشکلاتی برام پیش آمد و من حتی یک جای پولم تمام شده بود. پیش یک دستفروشی یک سری کتابا رو میفروخت. من یک کتاب جیبی بسیار خرد در همین حد یک کف دست، این کتاب جیبی 99 اسم خداوند بود، اسماء الحسنی خداوند، که به صورت خیلی زیبایی هر صفحهش کاملا رنگی بود، یک تصویری از طبیعت یا گل یا آسمان یا دریا، یک اسم خداوند نوشته شده بود، پایین او اسم، معنای اسم خداوند، و نوشته بود که ذکر گفتن اسم خداوند برای کدام مشکل یا حاجت یا خواسته خوب است. گفت من این کتاب خورده من گرفتم، کتاب جیبی 99 اسم خداونده، و همین که شروع کردم خواندن خیلی خوب مشکلاتم حل شد و واقعا سفرم به پایان رسید و من خیلی از این کتاب تجربه جالبی داشتم. بعد من این کتابی که نگاه کردم خیلی خوشم آمد و از مامایم خواهش کردم که برام امانت بده. این کتاب که دستم رسید، خب سر سجاده که میشستم اسامی خداوند نگاه میکردم، خیلی یک حس قشنگی داشت، مخصوصا اینکه تصویری بود، مصور بود، طبیعت کو و از معنای کی خواهش کردین؟ از مامایم. ماما یعنی دایی؟ دایی، بله. دایی کلانم. و وقتی که شروع کردم اسماء الحسنا رو، مثلا بعد از اینکه نماز مغرب میخواندم، نماز شام میخواندم، حالا تعقیباتی که نماز بود، من تسبیح هم میگرفتم سر سجاده، شروع میکردم دیگه ورق زدن کتاب و یکی یکی اسماء الحسنا رو شروع کردم بخواندن. خب گاهی پیش می آمد که من 2000 دفعه 3000 دفعه مثلا در همون شبی که بود 1 ساعت 2 ساعت نشستم همین اسما رو ذکر میگفتم. و این حالت خاص روحی که من این مدت داشتم، به اضافه ذکر گفتن اسماء الحسنا، متوجه شدم که حالتم از یک مرحله وارد یک مرحله دیگه ای شد. این حالتی که 2 سال داشتین؟ بله، دلتنگی، بیقراری، یک حالت غم، خلوت طلبی، این کم کم باعث شد که یک احساس کشش درونی عجیبی پیدا کنم و یه عمقی پیدا کرد. دقیقاً یک عمق عجیبی که یک احساس نزدیکی به خداوند احساس می‌کردم که خیلی بیشتر دوست دارم که با خداوند حرف بزنم. زمانی که من اسماء الحسنا رو میگفتم و ذکر اسامی خداوند رو میگفتم، خب یک حس خیلی عجیبی داشتم، مخصوصا از طرف شب نماز مغرب و عشا که من بعد نماز تعقیبات و این ذکرها رو میگم، او یک احساس خلسه، یک احساس آرامش خیلی عجیب، یک احساس کشش خیلی درونی دارم ایجاد میشه که من اصلا دوست دارم این حالت ساعتها ادامه بدم. کم کم حس کردم که یک چیزی در درونم تغییر کرده، مخصوصا احساس بیقراری، احساس دلتنگی. این باعث شده بود که من به شب علاقه خاصی پیدا کنم، کم کم شب برام جالب باشه. یکی از مهمترین دلایلش بود که شب ساکت بود، همه خواب بودن، آرامش داشت. احساس میکردم که اون سکوت شب برام بیشتر احساس آرامش میده. کم شروع کردم به اشعار حافظ خواندن، به شب علاقه خاصی پیدا کردم، نماز خواندن، خلوت داشتن. و بعضی موقع ممکن میشد که 2 ساعت من بعد نماز همین رقم سر سجاده میشیشتم ذکر میگفتم، بعضی موقع اصلا کلا خواب میرفتم در حالت سجده، بعضی موقع هم تو سر فقط فکر میکردم. و این باعث شده بود که خانواده من، پدر و مادرم، متوجه یک تغییری بشن و از این حالت راضی نباشن. مثلا پدر می آمد اعتراض میکرد که چه خبره که تو اینقدر سر سجاده زیاد میشین، یا چی با خدا چی گفتگو میکنی که هیچ تمام نمیشه، اینقدر شیخ نشد، در حالی که پدر من خودش هم آدم مذهبی هستن، نمازخون هستن، روزه میگیرن. و اعتراض میکردن که نه، از این بعد تعقیباتت کوتاه‌تر کن، یعنی اینقدر لازم نیست که سر سجاده بشین نماز طولانی بشه. میآمدن صدا میکردن. خب من میگفتم میام، باز نمیرفتم، یعنی منتظرشان میگذاشتم. و یکی از کم کم همون رقمی که به شب علاقه پیدا کرده بودم، حتی موقعی که من نماز میخواندم این ذکرها رو میگفتم، دوست داشتم اتاق تاریک باشه و برق اتاق خاموش میکردم. یادم هست که بعد پدر میامد میدید من مثلا در وسط همون احساس راز و نیاز و ذکر گفتن و حس و حال خوبی که دارم، یک دفعه برق روشن میکردن، بعد یا یک حرفی میزدن که یک اخلال ایجاد میشد در او حالتی که داشتم و این خیلی ناراحتم میکرد.
و خب اونا نه من از این وضعیت دست میکشیدم، کارم انجام میدادم، نه اونا ول میکردن و تا حد امکان سعی میکردن که همیشه یک اخلال ایجاد کنن که من نمازم کوتاه بخوانم یا زیاد بعد نماز نشینم. بعد 2 سال حالت او آشوبی که در وجودم بود، بیقراری که بود، من اصلا آرامش نداشتم. احساس میکردم که کمی روحم انگار یک آرامش، یک کشش عجیبی پیدا کرده و فقط من زمانی که خلوت دارم، وقتی که سر سجاده هستم، وقتی که ذکر میگم، خیلی حالم خوب هست و همش دوست دارم همین حالت من حفظ کنم. تا اینکه 1 سال دیگه هم گذشت و تابستان سال 1387 بود. 1 سال دیگه هم به همین منوال گذشت و تابستان که رسید، یک مدتی من متوجه شدم که کمردردهای کمرم درد میکنه. به مادرم گفتم که من یک مدتی هست رقم کمردرد میشم، خیلی کمردردهای شدید و الان دیگه در حدی است که وقتی که میگیره دردش، یعنی دیگه اشکم در میاد، گریه میکنم. بریم دکتر ببینیم که چی است. با مادرم رفتیم دکتر. من گرده های کلیه هایم سنگ آورده بود و دکتر برام گفت که بعضی موقع سنگ از جایش که جابجا میشه و تکان میخوره باعث شده که دردهای شدیدی رو احساس کنی. خب 1 ماه برام دارو نوشتن و در طول مدتی که من داروها رو استفاده میکردم دکتر گفتن که شما به هیچ عنوان لبنیات هیچی نباید استفاده کنین، سبزیجات اصلا نمیخورین، گوشت قرمز، پروتئین، گوشت سفید هیچی نمیخورین، یعنی اینا رو کاملا باید حذف کنین، کاملا پرهیزین. یک روز مقابل آینه وقتی داشتم به خودم نگاه میکردم، تقریبا میشه گفت شبیه اسکلت شده بودم. خیلی وزن کم کرده بودم، لاغر شده بودم، چهره‌ام زرد، نحیف، حالتم بسیار ناراحت کننده بود و یادم آمد که 3 سال هست که من یک حالت روحی خیلی سوزناکی دارم. واقعا یک چیزی ما براتون اینجا تعریف میکنم و ای که من چقدر سختی کشیدم به اون 3 سال. اون چیزی که من تجربه کردم در جای خود هست، واقعا قابل بیان نبود و نیست. خب همه اینا با هم باعث شد که من به این نتیجه برسم که یک احساسی از درون به من همش تلقین میکرد که خب رفتنی هستی، قرار نیست که در دنیا زندگی کنی، قرار نیست که اینجا باشی. وقتی که این حس آمد سراغم خیلی عمیقا من پذیرفتمش و دقیقاً بعد اون احساسی که من داشتم، یعنی میشه گفت که شبانه روز منتظری بودم که کی من قرار هست که مرگ تجربه کنم و کی قرار است وقت رفتن من بشه. و دقیقاً در اون هفته آخر من یادم هست که شبها اصلا شبها کامل بیدار بودم، یعنی تا صبح من اصلا نمیخوابیدم، خواب نداشتم. تا اینکه چون تابستان‌ها افغانستان اونجا مردم بیشتر پشت بام میخوابن، داخل حیاط میخوابن، به خاطری که از طرف شب هوا خنک‌تر هست. ما هم پشت بام میخوابیدیم و یک شبی که دقیقاً شب 14 ماه بود، یعنی قرص ماه کاملا کامل بود، هوا کاملا مهتابی بود، روشن بود. خیلی اون شب گریه کردم. همین رقمی که به ماه نگاه میکردم از خودم میپرسیدم که پس کی قرار هست که من برم، یعنی چقدر دیگه باید منتظر باشم کی قرار است این اتفاق بیفته. من الان به هفته آخر نگاه میکردم که یعنی مدت زیادی که من حتی دیگه غذام نمیخورم. الان دیگه کاملا آمادم، یعنی دیگه خیلی وقته که هم از همه چیز دنیا بریدم، واقعا از همه لحاظ آمادم که برم. لطفاً یه اتفاقی قرار بیفته بهم بگو. همین جوری که ذکر میگفتم و به مهتاب نگاه میکردم، خیلی عمیقا از خدا میخواستم که زودتر من با خودش ببره. این زمان یه انتظار دیگه برام خیلی سخت بود. همینطور خیره خیره به مهتاب نگاه کردم و اشکایم داشت میریخت و برای یک لحظه احساس کردم که یک ضعف خیلی شدیدی تمام بدنم گرفته. بدنم مثل حالتی که بی‌حس میشه، حالت سر بودن بهم دست داده. همین رقم به مهتاب نگاه کردم. دقیقاً یادم نیست که
چند دقیقه یا چه مدت زمانی خیلی عمیق به مهتاب زل زده بودم و فقط مستقیما به مهتاب نگاه میکردم. و امیر غم یک لحظه احساس کردم که از مهتاب به سمت چشمای من جایی که من نگاه میکنم یک خط سیاهی مثل یک خیابان، مثل یک راه انگار وصل شد. امیر غم خیلی با تعجب داشتم نگاه میکردم که این خط سیاه چی است و عمیقاً باز دوباره ادامه دادم زل زدن و امیر غم نگاه میکردم. یک کمی که گذشت بعد یک لحظه احساس کردم که بازم پشت بام هستم، همه چیز عادی است. و جالب هست که فقط در اون لحظه یک جمله در تمام ذهن و فکرم بود، فقط همین جمله به ذهنم رسید که من هنوز در عالم ماده هستم. عبارت دقیقاً واژگان عالم ماده؟ بله. یا مفهومش یا خود کلمه؟ دقیقاً همین کلمات، من هنوز در عالم ماده هستم، یعنی عالمی که مادی هست. و وقتی که این جمله به ذهنم آمد داشتم نگاه میکردم، بعد با تعجب شروع کردم به اطرافم نگاه کردن. مثلا کم کم احساس کردم دارم میام بالا و همین رقمی که ارتفاع میگیرم از پشت بام هی دورتر میشم، کم کم با زاویه 360 درجه تمام درخت‌ها، تمام پشت بام، خانه های همسایه، اینا رو همه رو نگاه میکنم و همین رقم کم کم شروع کردم به بالا آمدن. از سطح پشت بام بالا رفتین؟ از سطح پشت بام شروع کردم به ارتفاع گرفتن و بالا آمدن با نگاه و توجهی که کاملا به بیرون از خودم هست. در اون لحظه اصلا فکر نمی‌کردم که من چطور دارم میام بالا یا من اصلا چرا این رقم فکر میکنم. همه چیز کاملا عادی بود، یعنی بدون اینکه من اصلا متوجه چیزی باشم یا حتی برای من سوالی پیش آمده باشه، فقط داشتم نگاه میکردم. تعجب، ترس نداشتم، فقط این رو متوجه بودم که دارم بالا میرم و هر لحظه از بالا که نگاه میکنم زاویه دید تغییر میکنه و دامنه دیدم وسیع‌تر هست، جاهای بیشتری رو میبینم و این ارتفاع گرفتن اینقدر زیاد شد کم کم احساس کردم که از سطح کره زمین من ارتفاع گرفتم و قشنگ زمین از اون بالا با همون شکلی که هست میبینم. و فقط اون لحظه‌ای که داشتم کامل کره زمین رو من از بالا نگاه میکردم، یک لحظه یک حس جالبی داشتم، احساس میکردم یک حس وابستگی یا یک احساس دلبستگی دارم. برام جالب بود که از اون بالا زمین نگاه میکردم و یک حس دیگه‌ای هم که داشتم، احساس میکردم که این عالم پایین یا همین عالم ماده‌ای که من درش داشتم ارتفاع میگرفتم انگار سنگین هست، وزن داره. احساس میکردم که یک وزنه‌هایی به وجودم بسته است که من هر چقدری که بالاتر میرم این وزنه‌ها انگار رها میشن، من احساس سبکی بیشتری دارم. مثل کیسه های شنی که به بالون میبندن. دقیقاً. کیسه ها رو رها میکنن بالون. و هر چی که من ارتفاع میگرفتم بالاتر میرفتم این کاملا حس میکردم که انگار دارم سبک میشم، دارم احساس سبکی بیشتر میکنم و انگار اون وزنه‌های سنگین یا سنگینی که در اون پایین بوده داره ازم کم میشه. و همین رقم قدر رفتم بالا تا اینکه دیگه جایی بود که اصلا هیچ چیز مادی اونجا وجود نداشت، یعنی من نه ستاره میدیدم نه شیء مادی میدیدم، هیچی نه. یک فضایی بود، یک فضایی که چه رقم براتون توصیف کنم، یک فضای تاریک روشن بی‌نهایت بود. تاریک بود ولی میدیدم، نمیتونم توضیحش برام سخته بخوام بدم، توضیحی توش نمیبینم، یعنی نمیتونم تحلیلی بیارم که اینو بتونم بیان کنم. خب در اینی که تاریکی مثلا مسلط بود همه جا، من هر جایی که میخواستم مثلا ریز کل جزئیاتشو میدیدم ولی تاریکی هم سر جاش بود، یعنی چیزی از دقت دید من کم نمیکرد. که بعدن که در یک از شعرها و دلنوشتایی که من نوشته بودم به صورت ناخودآگاه نوشته بودم بر بلندای افق تیر روشن نور، یعنی هیچی نبود. تا نگاه میکردم کاملا میتونستم تا نهایت ببینم. تاریک بود ولی در تاریکی من میدیدم، دید داشتم. احساس میکردم که هم تاریک هست هم روشن است، یعنی در عینی که تاریک است ولی بازم قابل دید است. آیا این ناشی از دیدن بود یا ناشی از یک آگاهی بود؟ اونجا یک شهود بود، یک دیدن بود، یعنی اونجا غیر تاریکی من چیز دیگه ای رو نمیدیدم، همون فضا رو میدیدم، مثل اینکه شما در یک آسمان یعنی قرار بگیرید. خود فضا دیده میشه. خود فضا رو میدیدم، میفهمیدم که این فضا خیلی بی‌نهایت بزرگه، یعنی فقط همین محدوده‌ای که حضور من هست نیست، خیلی وسیع است، خیلی بزرگ هست. همین وسعتش من حس میکردم، بی‌نهایت بودنش من میدیدم. یعنی وقتی نگاه میکردم، یک وقتایی هست که شما وقتی در تاریکی قرار میگیری نمیتونین، یعنی کورمال پیش میرین یا همون لحظه فقط حتی نمیتونین یه قدم جلوترتون ببینین، این تاریکی است. ولی در عینی که در اون فضای تاریک من قرار داشتم همیشه میگم روشن بود، چون من میدیدم
یعنی کاملا دیدم از او عبور میکرد، یعنی میتونستم تا هر جایی که من میخواستم نگاه کنم و میتونستم ببینم و حس میکردم دقیقا مثل این است که آسمانی که ستاره نداره، مهتاب نداره، هیچی نداره، یک آسمان خالی که تاریک هست. یعنی تصورم یک همچین چیزی بود که خیلی هم بزرگ و زمین و بی‌نهایت هست. آسمان هم نداشت، یعنی افقی باشه؟ نه، هیچی نداشت. یک فضای کاملا تاریک، ولی تاریک روشن، تاریکی که قابل رؤیت هست، میتونی ببینیم. قبول دارید که درکش برای بنده سخته؟ بله. بله. و چطور یک کمی توضیح دادنش با کلمات سخته؟ بله، کلمات مناسب براش وجود نداره. نه، به هیچ عنوان احساس ترس یا نداشتم. و در گذشته براتون تعریف کردم که از کودکی من از تاریکی میترسیدم، از شبا کاملا وحشت داشتم، کاملا تاریکی که میامد من اصلا کامل دچار قبض میشدم، حالم بد بود. همیشه شبا منتظر بودم که کی خورشید طلوع میکنه و وقت غروب همیشه غمگین ترین لحظه ها برام بود. ناراحت بودم که چرا خورشید غروب میکنه. و وقتی که به اون فضا قرار گرفتم که داشتم نگاه میکردم، یکی از سوالهایی که من در زندگی همیشه داشتم از دوران کودکی، که همیشه وقتی این سوال به ذهنم میرسید من خیلی حالم بد میشد، چون پاسخی براش نداشتم و احساس میکردم حتی روی مغزم فشار میاد وقتی که این سوال سراغم میاد. این بود که اگر هیچی نبود چی بود؟ یعنی اصلا نمیتونستم اگر توی دنیا هیچی نبود چی بود؟ اگر هیچی هم نبود چی بود؟ و این خیلی این سوال من اذیت میکرد. از دوران کودکی سوال همیشه همراهم بود و جالب بود که اونجا همین سوال یادم آمد و برام جالب بود که خب اگه هیچی نبود الان اینجا و چیزا نیست، ولی بازم یک چیزی هست، یک فضایی هست که من دارم میبینم. نه احساس ترس دارم، نه از این تاریکی میترسم، یک آرامش خیلی خاصی داشتم، کاملا راحت بودم. و اونجا زمانی که در اون فضا قرار گرفتم برای اولین بار توجهم از بیرون آمد به سمت خودم که پس جسمم کجاست، مثلا من با جسمم چطور آمدم اینجا. وقتی که متوجه جسمم شدم متوجه شدم که من اصلا جسم ندارم. من یک بخشی از همون فضای تاریک بودم که فقط میدیدم، جسم وجود نداشت، ولی من کاملا خودم حس میکردم، مثل که شما دست دارین، پا دارین، همین وجود دارین. وجود من حس میکردم ولی جسمی نداشتم. اندام رو احساس میکردم که دارم. بله، حتی فقط احساس دیده نمیشد، درک میشد، دیده نمیشد. دقیقاً، حتی تمام وجود من حس میکردم، فقط جسمی وجود نداشت. و همین که من متوجه این نکته شدم که اصلا فیزیکم نیست، جسمم نیست، تازه اونجا متوجه شدم که من چند لحظه پیش چه حالتی داشتم، روی پشت بام بودم، داشتم گریه میکردم، داشتم به مهتاب نگاه میکردم. ناگهان همون لحظه که توجهم جلب شد، باز رفتم پشت بام و یک لحظه تصویر پشت بام دیدم. یعنی متوجه شدم که جسمم، فیزیکم پشت بام خوابیده، کاملا صورتش. اولین بار بود. بله، اونجا برای اولین بار متوجه شدم که جسمم جداست، خودم جدا. جسمم خودم. بله. جسمم خودم. یعنی خودم، بله، خودم، اصل خودم بودم که اونجا بودم. یعنی و برام جالب بود. وقتی کمترین احساسی داشتید که این که روی پشت بام من باشه؟ نه، اما میدونستم که تعلق داشته بام. مال منه، بله. من نیست. خودم نبود. من بالاست، اونم مال من. بله. بله. و همین که پشت بام یک لحظه دوباره نگاهم افتاد و متوجه این مسئله شدم، بعد به همون شکل یک دفعه انگار شما وارد گذشته میشین، دوباره گذشته رو مرور میکنین. دقیقاً مخصوصا اون 3 سال اخیری که من سپری کرده بودم، تمام اون بیقراریایی که داشتم، گریه هایی که داشتم، ناراحتی هایی که داشتم، تمام حالت روحی که سراغم آمده بود، مریضی که آخر داشتم، مشکل که برام پیش آمده بود، تمام اونا دوباره یادم آمد. یعنی یک انگار مثل که داشتم گذشته خودم رو مرور میکردم و نه تنها مرور، همین رقم که میدیدم انگار که اون لحظه برام کاملا زنده بود. یعنی دوباره داشتم اونا رو تجربه میکردم. من حساب کردم، مثلا میگم از 15 سالگی تا 18 سالگی 3 سال عمرمو اعمال محاسباتیم که باید بابتش جواب میدادم خودم باز تکرارش رو دیدم، یا مثبت بود یا منفی. خودم قضاوت کردم منفی مثبت. سرجمع تمام اعمال محاسبه شدم منفی شد در اون لحظه. همین رقمی که من اونا رو تماشا میکردم دوباره میامد همه،
احساس میکردم همین لحظه زنده در همون لحظه هستم، دوباره دارم همون تجربه رو دوباره دارم تجربه میکنم. اینقدر برام زنده بود، قابل لمس. مثل اینکه شما یک فیلمی رو از بیرون تماشا کنین همزمان و خودتون هم در اون فیلم باشین. یعنی هم از بیرون نگاه میکنی هم داخلش هستی، با تمام حس و همه تجربه دوباره حسش میکنی، تجربه میکنی. و همین که اون 3 سال دوباره برای مرور شد و دوباره زندگی کردم، حس کردم یک دفعه دوباره تمام اون غم‌ها، اون احساس آشوبی که در درونم بود، او طوفان، او اشک‌ها، او گریه‌ها، او دلتنگی‌ها، تمام او حس‌ها با همه قدرت آمد سراغم. در همون فضا بودم، در همون فضای تاریک بی‌نهایت که روشن بود و احساس می‌کردم دارم گریه می‌کنم، یعنی حتی حس می‌کردم اشک دارم. دوباره یعنی 3 سال غم و تنهایی و عزلت و و اونجا خیلی غمگین‌تر شدم، خیلی بیشتر ناراحت بودم، خیلی دردم عمیق‌تر بود که خب چی شد، چرا مثلا این اتفاق افتاد و حالا من اینجا چی کار میکنم، اینجا کجاست. یک حالتی که تقریبا میشه گفت کمی استیصال داشتم، در حالی که قبل اینکه من متوجه قضیه باشم کاملا احساس سبکی داشتم، احساس راحتی، آرامش داشتم، به هیچی فکر نمیکردم. همین رقمی که گریه میکردم در اوج حالت گریه کردن یا بگم، یا همون حالتی که خیلی غم عمیقی بود، مثل اینکه شما در یک اقیانوس غرق میشین. برای یک لحظه مثل که صحنه یک فیلم، سانس فیلم عوض میشه، یک لحظه تصویر سیاه میشه، شما وارد یک تصویر دیگه ای رو میبینین. برای یک لحظه اصلا نفهمیدم که چه اتفاق افتاد. از اون فضای تاریکی که کاملا خلا بود و هیچی نبود، یک دفعه چشمم به یک آسمان بی نهایت آبی، بی نهایت نورانی، بی نهایت درخشان، بی نهایت زیبا و خیلی بی انتها و عظمت افتاد. برای چند لحظه مثل حالتی که شما شوک به شما وارد میشه، شگفت زده هستین، اصلا نمیفهمین چه اتفاق افتاده. در کمال شگفتی و در کمال حیرت فقط چشمایم همین رقم مات بود، داشتم نگاه میکردم که اینجا کجاست. و جالب اینجا بود که اولین حسی رو که در اون فضا داشتم مثل این بود که تا حالا شما ذره های خیلی کوچکی باشون که به هم دیگه چسبیده باشون، در یک شما در داخل یک قوطی، در داخل یک فضای بسته باشن و این ذرات از همدیگه جدا میشن و منتشر میشن. من اولین حسی رو که در اون فضا داشتم احساس میکردم که منتشر شدم، پخش شدم و با شگفتی خیلی عظیمی، خیلی زیادی داشتم به اون فضا نگاه میکردم که اینجا کجاست، اینجا یعنی حتی باورم نمیشد که چنین جایی هم مگه وجود داره هست. همین رقمی که داشتم نگاه میکردم، خب اول تمام حسم تمامش نگاه بودم، تمامش شگفت زده بودم، حیرت زده بودم، فقط اصلا نمیفهمیدم چه اتفاق افتاده، اینجا کجاست. اینقدر زیبا بود، اینقدر درخشنده بود که واژه‌های زیبا درخشنده نمیتونه وصفش کنه. یعنی من هر چقدر که از این واژه‌ها بگم نمیتونم اون فضا رو توضیح بدم که چه رقم بود. این آبی لایتناهی و این کودک مسحور در آن لایتناهی را تا همجا داشته باشید. در آسمان آبی هرات با کودک هراتی دمی پرواز کنیم و برگردیم. یکی میکنه نه یعنی میشه به تا میشم، اینا خودی با میکنه یکی دیگه میکنه با میرم یکی دیگه میگیرم. آنی هم بازم تو کارکتر هستم. تا اون لحظه با شگفتی فقط نگاه میکردم و برای اولین بار اصلا به این فکر نمیکردم که اینجا کجاست. حتی احساس میکردم خودم فراموش کردم و کاملا محو بودم، محو او فضا، محو او آسمان بی نهایت. و همین رقمی که نگاه میکردم یک کمی که گذشت، البته خب فکر نمیکنم اونجا زمان وجود داشت یا من اصلا زمان حس میکردم، انگار مثل که یک چیزی به شما القا بشه یا به شما فهمانده بشه
برای یک لحظه متوجه شدم، یک چیزی به من فهمانده شد که گویا در این فضا کسی هست، یکی داره تو رو نگاه میکنه. کسی؟ بله، یعنی احساس میکردم یک نگاه، یک حضور دیگه هم در این فضا هست که داره تو رو تماشا میکنه و نگاهت میکنه. و همین که من این احساس بهم داده شد و همین که این آگاهی مثل که این به من فهمانده شد، اونجا هیچ کلمه ای نبود، هیچ یعنی واژه‌ای نبود که بگیم صحبت میشد، صدایی میشنیدم، نه. و همین که من متوجه این نگاه شدم و چنین چیزی به من فهمانده شد، همین فهم یا همین آگاهی دقیقاً مثل شبیه یک جریان برقی که به شما وصل میکنن وارد وجودتان میشه. دقیقاً من حس کردم یک جریان عمیقی وارد قلبم شد، از قلبم وارد تمام وجودم شد. یک انرژی بی نهایتی از عشق، از آرامش، از احساس دوست داشته شدن. احساس میکردم زیباترین، خوشبختترین، آرامترین، مقدسترین، تنها موجودی هم که وجود دارم و هستم. یعنی از این نگاه همچین احساسی رو داشتم، این نگاه همچین احساسی رو بهم میداد. و مثل یک احساس، مثل یک کودکی که خیلی ناز باشه و در آغوش مادرش باشه و مادر با بی نهایت عشق، با نگاهی بی نهایت مهربان این کودک بغلش کرده و داره بهش نگاه میکنه و کودک موج نگاه مادر و عشق مادر و آرامشی که در آغوش مادر داره میگیره. تجربه‌ای بود که در تمام عمری که داشتم، در تمام زندگی که کرده بودم، در تمام هرگز چنین چیزی رو تجربه نکرده بودم و اصلا دوست نداشتم که اون لحظه تمام بشه. اصلا دوست نداشتم. احساس میکردم از ازل تا به ابد دارم زندگی میکنم و زندگی دیگه چیزی نیست. یعنی در اون لحظه احساس میکردم دیگه چیزی نیست بالاتر از این که تو بخوای تجربه کنی یا تو بخوای داشته باشی. یعنی همه ازل، همه ابد، همه هستی در همون لحظه، در همون احساس، در همون نگاه خلاصه شده بود و هیچی نبود. یک کمی که از این حالت گذشت، بازم دوباره همون حس قبلی، همون احساسی که مثل شبیه آگاهی بود بهت انتقال داده میشد، برای یک لحظه مثل که متوجهم کرد که باید پایین نگاه کنم. تا اون لحظه مثلا تمام نگاهم بالا بود، تمام نگاهم به اون بی‌نهایت بود. خب همین که پایین نگاه کردم، احساس کردم که یک چیز شبیه یک چشمه است. چشمه نبود، یعنی اگر بخوایم مثل یک چشمه آب، ولی یک چیزی اونجا بود مثل حالت یک سیال، یک فضایی که متفاوت‌تر با اون آبی بیکران بود. و دوباره همون احساسی که بهم میگفت کسی به تو نگاه میکنه، یعنی مثل اینکه راهنماییت کنه، داشت هدایت میکرد که ما باید وارد او همون جایی که شبیه چشم است، من مثال میزنم، باید واردش بشم. همین که واردش شدم، مثل اینکه شما یک دیواری باشه، یک جداری باشه که مثل که من مثال بزنم، مثال زمینی از ژله درست شده باشه، شما از بینش عبور کنین یا از بین یک آب رد شوین، یک چیزی از جسمتون، از وجودتون عبور کنه. دقیقاً وقتی که من وارد شدم احساس کردم یک چیزی وجودم از یک چیزی عبور کرد، رد شدم. و همین که رد شدم، کمی که گذشت، احساس کردم که یک حس دیگه هم در کناری حسا بهم اضافه شده. یک احساس خیلی غریب، یک احساس تواضع، یک احساس فروتنی، یک احساسی که انگار تازه متوجه شدی که تو کجا هستی. انگار تازه متوجه عظمت جایی که هستی، متوجه عظمت یک حضور داری میشی و این باعث میشه که خیلی کم کم متوجه کوچکی خودت، متوجه ناچیز بودن خودت بشی. انگار همه او حسایی که قبلا داشتم کم کم داشت از سر میپرید
او احساس خشوع، احساس فروتنی، احساس کوچیک بودن کم کم داشتم رو حس میکردم که تو الان کجا ایستادی؟ اینجا کجاست؟ چقدر اینجا عظمت داره؟ پشت این عظمت کیه؟ تو کی هستی؟ تو چی هستی؟ و مثل برعکس لحظه‌ای که وارد این فضا شدم که احساس میکردم منتشر شدم، باز شدم، احساس میکردم دوباره دارم جمع میشم. اون ذره هایی که رها شدن دوباره همه دارن به هم میچسبن، دوباره دارن جمع میشن. و این حس انقدر عمیق شد و انقدر عمیق شد و انقدر جلو رفتم که احساس میکردم هر لحظه دارم کوچیک‌تر میشم، دارم کوچیک‌تر میشم، دارم کوچیک‌تر میشم، دارم کوچیک‌تر میشم. هر چی که به او عظمت و به او بزرگی فکر میکردم، در مقابلش همش احساس کوچیک بودن، احساس جمع بودن به هم دست میداد. و تا جایی که احساس میکردم که یک ذره ایم که از سر سوزن خیلی کوچیک دارم. هر چی که کوچیک میشدم بازم جا داشت برای کوچیک شدن. و به یک نقطه‌ای رسیده بودم که فقط به این فکر میکردم که کاش که اصلا نبودم، کاش که اینقدر کوچیک بشم که اصلا کلا از بین برم، اصلا دیگه نباشم. ولی همچین چیزی امکان نداشت. تا همون جایی که جا داشت، تا هر جایی که ممکن بود همش کوچیک می شد و به هم می چسبیدم. من از بین نرفتم. یعنی میخواستم به یک لحظه برسم که دیگه کلن اصلا وجود نداشته باشه، مثلا دیگه هیچ چیزی رو نفهمم، کلن یک عدم باشه. ولی همچین چیزی نبود، ممکن نبود. و همین رقم که این حس داشتم و جمع شده بودم، انگار دوباره از اون فضا آمدم بیرون. دوباره پس در همون فضای قبلی، فضای تاریک قرار گرفتم، همون فضایی که بی نهایت بود. و خب همین که در اون فضا قرار گرفتم، بعد این رو متوجه شدم و احساس کردم که کمی که گذشت انگار من از یک ارتفاع خیلی بلندی شما رو یک نفر رها کنم، از ارتفاع بالا بیافتین. ولی ترسی که من زمین بخورم یا من دست و پایین بشکنی یا احساس ترس داشته باشم یا اصلا ارتفاع اذیتم کنه، نه. ولی میفهمیدم که یک دفعه کاملا رها شدم. همین که رها شدم آمدم سمت پایین، این قشنگ خودم متوجه شدم. دوباره یک لحظه متوجه شدم که چشمایم باز هست و من دارم آسمان رو نگاه میکنم. آسمان روی سر من نگاه میکنم، فقط با یک تفاوت که اون لحظه‌ای که من آسمان رو نگاه میکردم مهتاب کاملا روی سرم قرار داشت. ولی حالا مهتاب جایش تغییر کرده بود، سمت راست بود. یعنی مهتاب دیگه مقابل صورتم روی سرم نبود. انگار یک زمانی گذشته بود. این تجربه به زمان زمین به قدر حرکت ما از روبروی چشم به سمت راست و اندازه اون جابجایی ما زمان زمینی طی این تجربه بود. بله. بله. و اولین چیزی که متوجه شدم که یک کمی ترسیدم، همین که میخواستم حرکت کنم دقیقاً احساس میکردم که جسمم یک چوب خشک است، یک تیکه چوب خشک که میخواستم حرکت کنم، به هیچ عنوان نمیتونستم خودم حرکت بدم. برای یک لحظه خب وحشت زده شدم، یک کمی ترسیدم که من الان دیگه اصلا نمیتونم حرکت کنم، چی شد؟ اما یک کمی که زمان گذشت و زمان تیر شد، بعد کم کم احساس کردم که یک کمی بدنم میتونم حرکت بدم و کم کم دست راستم یادم هست حرکت دادم، از سمت راستم کم کم خودم پهلو دادم سمت چپ و همین رقم بلند شدم. و عجایب که بلند شدم دیدم که نزدیک نماز صبح هست و داره اذان میگه. خب از پشت بام اومدم پایین، وضو گرفتم. ولی همه یه تجربه به یاد شما بود همون موقع؟ بله. و کاملا بازم یک کمی گیج بودم و یک کمی نمیدونستم چه اتفاق افتاده، اما کاملا به خاطر داشتم که چی دیدم و برام عجیب بود که چی شده، چه اتفاق افتاده، کجا رفته بودم، اونجا کجا بود. اصلا به این فکر میکردید که خواب دیدم؟ نه. خب آمدم داخل حیاط پایین، دوباره رفتم وضو گرفتم، نماز خواندم، ولی کاملا در حیرت بودم و هنوزم مثل ای که
یک اتفاق افتاده باشه شما هنوز در شوک باشین. دقیقاً احساس میکردم در یک شوک خیلی عمیق هستم. و از اون مدت خیلی زیاد حافظ میخواندم. جالب بود که او سحرگاه همش این شعر حافظ به یاد میامد که دوش وقت سحر از غصه نجاتم دادن و در آن ظلمت شب آب حیاتم دادن. بی خود از شعشعه پرتاب ذاتم کردن، باده از جام تجلی صفاتم دادن. وقتی که من بیدار شدم و رفتم نماز خواندم همش این شعر حافظ میامد به ذهنم و این برام خیلی عجیب بود. تمام اون روزا فکر کردم به این تجربه که چی شده بود، مثلا دیشب من کجا رفته بودم، چه اتفاق افتاده بود. ولی بعدش یک احساس برای اولین بار بعد تمام عمر، مخصوصا بعد اون 3 سالی که من گذرانده بودم که خیلی 3 سال سختی بود، یک احساس نشاط و شعف فوق‌العاده عمیق درونی داشتم. احساس می‌کردم قلبم خیلی خوشحال است، خیلی شاد هست. و دقیقاً فردای اون روز من یادم هست که تمام داروهایی که دکتر برام داده بود من اونا رو استفاده می‌کردم. همه داروها رو دست آشغال انداختم. هیچ احساس دردی نداشتم. کاملاً سرحال بودم. هر چیزی رو که برام گفته بودن نخور پرهیز بود، تمام اون پرهیزا رو شکستم. هر چیزی رو که گفته بودن نخور من خوردم. و دیگه بعد از اون اصلا نه دکتر رفتم نه دردی داشتم و چنان احساس شادمانی، احساس نشاط، احساس زنده بودن، یک حس اینقدر سرزنده و سرشاد و سرحال بودم که حتی خودم تعجب میکردم. کاملا حس حالم خیلی خوب بود. 2 سال شده بود که من ترک تحصیل کرده بودم، قرار نبود که ادامه تحصیل بدم. اینقدر حالم خوب شد و اینقدر انرژی زیاد داشتم و اینقدر خوشحال بودم و اینقدر سرزندگی داشتم که دوباره برنامه‌ریزی کردم، دوباره رفتم وارد ادامه رشته مهندسی شدم و درسای ادامه دادم و کلی برنامه و پلان دیگه. ولی ما چون این مسئله رو نمی‌فهمیم، مسئله مشاهده رو به جای مشاهده کردن سریع قضاوت می‌کنیم، برچسب می‌زنیم، همیشه باعث میشه که بین روابط ما دوری ایجاد بشه، اختلال ایجاد بشه، ناراحتی ایجاد بشه. هم به خودمون صدمه می‌زنیم، هم به دیگه رو بفهمیم. دیگه روزای بارانی اصلا احساس دلتنگی نمی‌کردم. شدیداً باران دوست داشتم. روزای بارانی برام دیگه یک روز ابری و دلگیر نبود. بی نهایت زیبا بود. میرفتم زیر باران، حتی از خوشحالی جیغ میکشیدم. پیاده راه میرفتم، سعی میکردم که زیر باران با پای برهنه را برم و دیگه غروبا برام دلگیر نبود. غروبا رو خیلی دوست داشتم. میرفتم طول خورشید نگاه میکردم، غروب نگاه میکردم و در او بازه زمانی حتی انرژی به قدر سطح انرژی من زیاد بود و سطح انرژی من به قدر بالا بود که این همه متوجه شده بودن. حتی من یادم هست که او زمان معلم بودم، تدریس میکردم. همین که من وارد اداره میشدم تمام همکارم اسم من گذاشته بودن بمب انرژی مثبت. همین که من در باز میکردم یک دفعه همه خوشحال میشدن، میگفتن که بمب انرژی مثبت آمد. و حتی برام جالب بود که خیلی‌ها برام میگفتن که وقتی که میای حتی حرف وقتی نمیزنی، حتی ساکت ایستادی، ما همین که برات نگاه میکنیم ازت انرژی میگیریم. و این براشون جالب بود که چرا تو چی شده. خب من با هیچ کسی صحبت نکردم و دوستم نداشتم که در موردش صحبت کنم و دقیقاً هم ماهیت ماجرا رو درک نمی‌کردم. در مورد این تجربه ها اینام هیچی نمی‌دونستم. همونطور که در مورد تجربه اولم که غرق شده بودم من اصلا نمی‌فهمیدم که واقعاً چه اتفاق افتاده بود. دختری که از شب‌ها می‌ترسید، عاشق شب‌ها شده بود. دختری که روزهای بارانی و ابری خیلی ناراحتش می‌کرد، خلقش تنگ می‌شد، دلش می‌گرفت. عاشق باران شدم، عاشق روزهای بارانی بودم. هوا، طبیعت، زندگی، اصلا یک احساس میکردم در بهشت زندگی میکنم. یعنی به معنای واقعی زندگی کردن در بهشت من در روی همین زمین تجربه کردم در همون مدت. و یک چیز دیگه هم که در من تغییر کرده بود بعد این تجربه، خیلی به کلمات و کلام حساس شده بودم. یعنی انرژی کلمات رو خیلی عمیقاً حس می‌کردم. کلماتی که مثبت بود، کلماتی که منفی بود. و از این لحاظ من خیلی اذیت می‌شدم، مخصوصاً وقتی که در جوی قرار می‌گرفتم که واژه‌ها یا کلمات منفی زیاد رد و بدل می‌شد. به این خاطر بعد 1 سال کم کم او حس و حال خوش رفت. خب همه چیز کم کم روال عادی رو گرفت. دیگه او درد 3 سال قبلم نبود که من سر سجاده بشینم و احساس گرایش رو داشته باشم. انگار که دچار یک حالت عادی روزمرگی بشیم و حتی نماز می‌خواندم، ذکر می‌گفتم، ولی دیگه او حس حال قبلا نداشت و این اذیتم می‌کرد تا اینکه سال 89 متاسفانه دچار یک سکته شدم.
یعنی در آن لحظه‌ای که من به یک چیزی توجه می‌کردم یا تمرکز اونجا بودم، یعنی در کسر ثانیه. خود همین مسئله برام یک جرقه شد که خب این چرا مسلمانی است که همه خودشان رو مسلمان میگیرن، نماز میخوانن، قرآن میخوانن، اما خب همه این کارا اشتباه رو انجام میدن. وقتی که همسرم رو توی اون حالت دیدم احساس کردم که اصلا یک آدم دیگه است، من اصلا نمیشناسمش. یک دفعه در عالم خواب احساس کردم که یک نیزه، یعنی یک چیز دقیقاً شبیه یک نیزه خیلی محکم خورد به قفسه سینه من، از پشت من در اومد. یعنی داشتم مثل یک فیلم تماشا میکردم و همزمان خودم اونجا بودم، یعنی انگار داشتم دوباره اون لحظه ها رو زندگی میکردم، یعنی انگار من همونجا حی و حاضر بودم. مشهد، آلمان، هرات. ایستاده بودم و داشتم آسمون رو نگاه میکردم، مهتاب رو. یک چیزی انگار از من عبور کرد، حسش کردم. خیلی وحشت بود. توی کل عمری که داشتم هیچ وقت به اندازه اون لحظه اینقدر دلم برای خودم نسوخته بود. خدایا خواهش میکنم منو نبر، منو برگردون، الان نمیخوام برم، نمیخوام اینجوری تموم بشه.